مطلبای خیلی جالبی که برای من فرستادن امروز. برنامه‌مون امروز شلوغه چون مطلب زیاد داریم و عزیزانمون زیاد برای من مطلب فرستاده بودن، در ارتباط با اینه که بعضی مواقع یه تغییر کوچیک چقدر میتونه زندگی ما رو عوض بکنه و یک موضوعی، یک کمکی، یک احساسی از طریق اطرافیان چقدر میتونه به ما کمک بکنه. ما خودمونو هنرمندای عزیز، عکاسای عزیز، فیلمبردارای عزیز، هردرسرا، کسایی که آرایشگرن، کسایی که خونه میسازن، کسایی که دکوراسیون خونه رو عوض میکنن، زندگی فقط مادیات و کار کردن در گرو این مادیات نیست. بعضی وقتا حرکت‌های خوب و قشنگ در زندگی ما میتونه دنیای معنویت رو به وجود بیاره و زندگی آدم رو عوض بکنه. هیچ فکر کردید به کسانی که سرطان دارن، کسانی که کانسر گرفتن و دکتر جوابشون کرده یا در دوره درمانی هستن و این مرحله مرحله بسیار سخت و پر از استرسیه. یک فردی در این حال که باید زندگی کنه و برای اطرافیان زنده باشه در انتظار رفتنه یا به امید بهبود داره تلاش میکنه و دوره درمان رو طی میکنه، ولی حالشون خرابه، دنیاشون دنیای پر از ترس و استراب و پر از جدایی و کندنه و این کندن رو وقتی که ما ندونیم و یک دفعه قطع بشیم میتونیم انتظارش رو داشته باشیم، ولی وقتی که در انتظار قطع شدن هستیم و میدونیم که باید بگذریم و بریم، اگرچه آخر زندگی همه ما رفتنه، ولی اونایی که حتی به صورت تمپرری بهشون وقت داده شده 6 ماه، 1 سال، 2 ماه، 1 ماه، باور کردنش خیلی سخته. یعنی وقتی آدم خودش رو قرار میده جایی همچین افرادی، میبینه که چه دوره سختی رو گذروندن، نه به خاطر خودشون و رفتنشون، به خاطر قطع ارتباط و اون اتچمنت ها و باندینگ ها و وابستگی هایی که با محیط دارن. بعد یه سری هنرمند، یه سری آدمایی که واقعا توی یه کار کاملا متفاوتی هن. کاری که میتونه توش فشن باشه، کاری که میتونه در ارتباط با مدلا باشه، کاری که میتونه در ارتباط با جوانایی باشه که خیلی به دنبال تغییر و به وجود آوردن لوکهای متفاوت هستن، یه سری آدمای هردرسر، میکاپ آرتیست، آدمایی که در این زمینه کار میکنن، اومدن کار خیلی قشنگی رو کردن در ارتباط با آدمایی که بیماری کانسر داشتن. و اگه بخواید فیلمش رو داریم، اگه بتونیم پخش کنیم خیلی جالبه، بریم با هم یه نگاهی بکنیم اگه بتونیم پخشش کنیم، و بعد اگه بتونیم پخشش کنیم که خیلی عالیه. بله، بریم نگاه کنیم اینو. فول پیج همینه، نمیتونم. Ça fait 2 ans et demi que je suis dans la maladie et le problème c'est que je ne suis pas guérissable. Donc ça c'est dur à accepter. Ça a commencé l'année passée au mois d'octobre quand les résultats sont tombés. Donc j'ai fait un cancer foudroyant du poumon. On vit quand même toujours avec une épée de Damoclès sur la tête et on ne peut pas s'empêcher de ne pas y penser. On perd l'insouciance complètement quand on apprend qu'on est malade. Surtout que moi, j'étais très insouciante de la vie. Je la croquais à pleines dents. Enfin, j'aimerais tellement la croquer comme avant. Pour l'instant, c'est pas possible. تو استودیو بردن و ازشون خواستن چشماتون رو ببندین تا بعد میکاپشون بکنن و بعد تصویری رو که باهاش روبرو شدن رو ازش فیلم گرفتن و خیلی جالبه، با هم نگاه میکنیم. Thank you.
واقعاً برای یک لحظه فراموش کردن ایلنس و بیماری، یک لحظه فراموش کنن بیماریشون رو و بتونن روی لبشون خنده بیارن. و اینقدر تلاش کردن. و ببینید ما آدم ها میتونیم با چه کارهای قشنگی چقدر انرژی و امید رو به وجود بیاریم و این خودش میتونه چقدر تاثیر زیادی حتی در بهبود داشته باشه. امید داشتن، تغییر حالت روحی روانی، کم شدن استرس. و فیلم خیلی جالبی بود از طرف میمی فاندیشن که در اروپا انجام شده بود، فکر میکنم در آلمان بود، ولی با هم نگاه کردیم.